الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خداوند تبارک و تعالی رو بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم به خاطر همه نعمت‌های خوب و مفید و توفیقات ارزشمند و گرانبهایش. و ارزشترین توفیقات الهی توفیق هدایت به دین مبین اسلام. هدایت به دین مبین اسلام یعنی هدایت به همه خواسته های خوب یک انسان. هدایت به دین مبین اسلام یعنی هدایت به همه خواسته های خوب خداوند از ما انسان ها. هدایت به دین مبین اسلام یعنی هدایت به همه خیرات و برکات دنیا و آخرت. هر نعمتی خاصیت مفید بودن و رشد و توسعه و تعالی و توانمندی و ترقی و سعادت و خوشبختی دارد. خاصیت نعمت هست. اگر این خاصیت رو نداشته باشه نعمت نیست و خداوند اونو برای بندگانش تجویز نمی‌کنه، چون خداوند خیرخواه بندگانش هست. و خاصیت هر معصیت نجس بودن و فساد بودن و مضر بودن هست. پس معصیت نمیتواند مفید باشد، چون خداوند هیچ فایده‌ای در معصیت قرار نداده، بلکه خشم خودشو در معصیتش قرار داده. و طاعت نمیتونه مضر باشه، چون خداوند خوشنودی و رضایت خودشو در طاعت قرار داده. اگر من و شما بندگان خدا هستیم، فقط باید اون چیزی که خداوند برای ما مصلحت دونسته انتخاب بکنیم. اگر نکنیم حسن انتخاب نداشتیم. پس جز خودمون احدی رو سرزنش نکنیم. هرچه کنی به خود کنی، گر همه نیک و بد کنی. کس نکند به تو آنچه که خود به خود کنی. از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم بروید، جو ز جو. شکر نعمت مطلوب هست. رمز و راز استخراج برکت و تعالی و ترقی و اقتدار از نعمتها شکرشه. اگر من و تو از نعمتها شکر رو استخراج کردیم، اون نعمت به کام ما و شما خواهد شد. نعمت منهای شکر فلاکت و بدبختی. کسی تصور نکنه از ما و شما که اگر من و تو توفیق شکر رو پیدا کردیم، این شکر ما سبب
توسعه هیمنت و اقتدار خداوندی بر کون و مکان میشه. این اعتقاد کفره. اگر ما اعتقاد داشته باشیم که شکرگزاری ما سبب تقویت خداوند می شود، این کفره. یا اگر من و تو اعتقاد داشته باشیم که اگر کفران نعمت بکنیم و نعمت خدا رو پایمال بکنیم، هیمنت خداوندی رو تضعیف می کنیم و اقتدار خداوندی رو و جلال و کبریای خداوندی رو زیر سوال میبریم، اینم کفره. چون اقتدار خداوند ذاتیه، نه شکر ما اونو تقویت میکنه نه کفر ما اونو تضعیف میکنه. این حرف خود خداونده در محکم تنزیل. با خدا و خودمون رو راست باشیم. انسان به دو نفر نمیتونه دروغ بگه، باید رو راست باشه. یکی به خداوند تبارک و تعالی که عالم به اسرار هست، باطن ما را میبیند همونطور که ظاهر ما را میبیند. پس خدا رو نمیشه دور زد، باید باش صادق باشیم، رو راست باشیم. هر جا کم آوردیم به گفته مولانا عذرخواهی بکنیم. هر جا کم آوردیم، کوتاهی کردیم، دیگیم خدایا بیشتر از این دیگه در توان ما نبود، تلاشمونو کردیم، در مسیر شکر تو قرار گرفتیم، به اندازه‌ای که استطاعت بود انجام دادیم. البته انسان طاقت هم داره، ما استطاعت داریم و طاقت داریم و فوق طاقت داریم. استطاعت توان عادی است، به کار گرفتن طاقت یعنی استفاده از ذخیرهاته. انسان یک سری توان و قدرت‌های ذخیره و توشه داره در بدنش. اما فوق طاقت خداوند تکلیف نمی‌کنه. پس اگر در طاقتمون هست به استطاعت اکتفا نکنیم و بعد به خدا بگیم اون چیزی که در توانمون بود انجام دادیم، طاقتمون رو به کار بگیریم. خداوندی که از بندگانش میخواد که در راهش جهاد بکنن و شهید بشن، پس این طاقت رو به بندگانش داده. بالاتر از شهید شدن نیزی بیاد تو پیشانیت، خنجری بیاد تو سینه و قلبت، دوتا بازوتو قطع بکنن، تو را زنده زنده بسوزانن، در چاله بندازن، زنده به گورت بکنن، بعد بگی لا اله الا الله. آیا اینا در طاقت انسان هست؟ قطعا هست. اگر در طاقت انسان نبود خداوند جهاد و فرض نمی کرد. اما بعضی میخوان به استطاعت اکتفا بکنن، شانه رو خالی بکنن، میل خودشونه. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند الناس معادن كمعادن الذهب والفضة خيارهم في الجاهلية خيارهم في الاسلام اذا فقهوا، او کما قال صلی الله علیه و سلم. انسانها چون معدنهای طلا و نقره هستند، بهترین اونها در جاهلیت بهترین در اسلام هستند.
به شرطی که تفقه داشته باشن. فقه یعنی تعمق در فکر. اگر قدر خودمون بدونیم، هر کدوم من و شما یک معدن میشیم، نه یک پروژه. معدنی بی نهایت، هر چی میخوای خوبی استخراج بکن از خودت تنها. ولی وقتی نظر خدا از انسان برمیگرده چی میشه؟ معدن میشه، پرخیر و برکت میشه، یه معتاد شرابخوار ولگردی میشه که جز اذیت و آزار و فلاکت و بدبختی چیز دیگه ازش ساخته نیست. داستان حضرت حذافه رو شیخ عزیزمون آقای امینی مطرح نمودن. آیا کافیه که بزرگان و اسلاف و گذشتگانمون که پروندهشون به نیکی جمع شده، اونها رو فقط به بزرگی یاد بکنیم و از یاد کردن اونها به بزرگی خودمون رو به بزرگی اونها تبرئه بکنیم از مسئولیت و بعد بگیم من آنم که رستم پهلوان بود؟ من آنم که رستم پهلوان بود یعنی چی؟ یعنی من تو کاری از اون بر نمیاد؟ خدا به من تو شعور نداده، عقل نداده، توان نداده، سلامتی نداده، قلب نداده، فکر نداده، امکانات نداده. به اون چیز دیگه داده بود، به من تو چیز دیگه داده. خیلی خوبه اینکه گذشتگانمون رو همیشه به بزرگی یاد بکنیم. این ادای و ایفای حقه. این تحدث به نعمته، اما به نعمت ربک فحدث. ما باید بزرگانمون که سبب شدن این دین کامل به ما برسه و من تو چنین همایش به نمایش گذاشتن دینداری رو و دین طلبی رو و دین دوستی رو داشته باشیم و ببینیم که جوانای تازه پا به سن گذاشته استقبالشون از پدران سال خورده‌ای که به قبر و لحد نزدیکترن بیشتر موج میزنن، نباید تقدیر و تشکر ازشون بکنیم و دعای خیرشون بکنیم و به نیکی و بزرگی یادشون بکنیم. اما ما چی؟ حضرت عمر فاروق اینطوری بود، حضرت حیدر کرار اینطوری بود، حضرت عثمان ذوالنورین اینطوری انفاق میکرد و من تو مچمون رو گرفتیم. مال خودم برای خودم، مال همم برای خودم، مال حلال برای خودم، مال حرامم برای خودم، همش برای خودم. امروز اگر که ما 1/100 همت اون بزرگان و اسلاف داشته باشیم، چون ما در آخر الزمان هستیم، نصرت خداوند چند برابر میشه. امروز ذره ایمان و اخلاص و فداکاری جوابگوست و پاسخگوست.